آنگاه که نخستین بزنگاه تاریخ با انفجاری همراه گشت که آغاز بود، آغازی بر این هستی مادی، مهبانگ. از آن لحظه که ذره‌ای خردتر از آن که بتوان تصور کرد، ذره‌ای کوچکتر از اتمی، حتی ذره‌ای که چنان انرژی کلانی در خود فشرده داشت که در لحظه‌ای اگر بتوان گفت لحظه، چون زمان معنا نداشت، در مکانی اگر بتوان گفت مکان، چون جغرافیایی وجود نداشت، ناگاه انفجاری کلان و ماده متولد شد. ماده نوظهور سر ایستادن نداشت. از همان نخستین گاه کشاکش درونی ماده آن را به حرکت واداشت، حرکتی که تا به امروز در گذری 13 میلیارد و 700 میلیون ساله درنگی در آن یافت نگردید. ماده تولد یافته از مهبانگ به دو واژه دیگر هم معنا داد، واژگانی که بدون ماده حتی در خیال و ایماژ هم نمی گنجند، واژه‌هایی که وجودشان بسته و وابسته به ماده است و بدون ماده معنایی ندارند. زمان، مکان. تبیین جهان قسمت 70. تبیین ماتریال دیالکتیک وجود، مبانی ماتریالیسم دیالکتیک. مبانی ماتریالیسم دیالکتیک. خب، حسب المعمول ما بایستی ماتریالیسم دیالکتیک رو به طور فرموله در اصول مشخصی مورد بررسی قرار بدیم. این مبانی رو به طور خیلی خلاصه میشه به شرحی که خواهم گفت ارائه کرد. اول، فرمول وجود مساوی است ماده، یعنی که هستی سراسر مادی است. ماده تنها سازنده و عنصر تشکیل دهنده جهان، ماده ازلی است، ماده ابدی است. جهان یک کل به هم پیوسته مادی است و خلاصه هدفی از پیش در کار جهان وجود نداشته و به قول خود اونها تقدم ماده بر ایده و شعور. اونها یک ماده قائل هستند و یک شعور. وقتی میگن که ماده مقدم است بر شعور، به زبون ساده تر بخوان تشریح بکنیم، یعنی میخوان بگن که در جهان شعوری وجود آگاهی و خلاصه هدف و هدفگیری ما قبل ماده وجود نداره. اون که نمیخوام به طور مفصل وارد این بحث بشیم، البته تلقی که اونها از شعور دارند همین سازمان آگاهی یابندی است که ما داریم. میگن که این خودش محصول تکامل ماده است.
پس بنابراین هیچ نوع شعور و آگاهی ما قبل ماده یا مقدمه بر ماده بهتره بگم، چون مسئله قبل و بعد برمیخوریم به ازلی بودن یا نبودن یا مسئله زمان و مکان، وجود نداشته. به زبون خیلی ساده تر یعنی این که فرض کنید ما این قدم زنی رو که داشت قدم میزد داشتیم تبیین میکردیم، یا در مثال تیرانداز هدفی و هدفگیری در کار نبود، چون هدف کسی میخواد که هدف گرفته باشه، مقصد و منظور که مثلا از اینجا برسیم به اونجا نیازمند کسی یا چیزی هست که این مقصد و منظور رو داشته باشه. چنین چیز در کار نیست. بر همین اساس ماده رو تعریف میکنن که مقوله است فلسفی که از راه حواس برای ما فوتوگرافی میشه، انعکاس پیدا میکنه، مستقل است از ذهنیت ما، در خارج از ذهن ما هست و هر واقعیت عینی است که توسط حواس عکس برداری بشه. ماده به عنوان مقوله‌ای فلسفی یعنی چه؟ ماده به عنوان مقوله‌ای فلسفی یک مفهوم است. اما چرا میگوییم مفهوم؟ مفهوم یعنی چه؟ هر واژه‌ای که بیانگر عنصری مشترک و عام در یک گروه از اشیا و پدیده‌ها باشد مفهوم نامیده می شود. برای نمونه درخت یک واژه است، واژه‌ای که پدیده‌هایی را تعریف می کند که زنده بوده، دارای ریشه، ساقه، شاخ و برگ هستند. بنابراین درخت یک مفهوم است، چرا که طیفی از پدیده‌هایی را تعریف می کند که همگی زنده بوده، دارای ریشه، ساقه، شاخ و برگ هستند. همچنین ماه یک واژه است، واژه‌ای که پدیده‌ای را تعریف می کند که کروی است، دارای مواد معدنی مختلف، دو قطب و خط استواست. بنابراین ماه نیز مفهوم است، چرا که طیفی از پدیده‌هایی را تعریف می کند که همگی دارای دو قطب، خط استوا و مواد معدنی مختلف هستند و هر کدام گرداگرد سیاره‌ای در گردش می باشند. برای نمونه این مفهوم شامل ماه زمین، دو ماه بهرام یعنی فوبوس و دیموس و ماه‌های مشتری و دیگر سیارات منظومه شمسی، سیارات کهکشان راه شیری و تمامی ماه‌های دیگر سیارات دیگر کهکشان‌ها می شود. هر مفهوم دنیایی با گستره متفاوتی را در بر می‌گیرد. برخی گسترده تر و برخی تنگ تر هستند. برای نمونه گستره مفهوم درخت پدیده‌هایی را در بر می‌گیرد که همه زنده بوده، دارای ریشه، ساقه، شاخ و برگ هستند. اما واژه گیاه گستره بزرگتری را در بر می‌گیرد، گستره‌ای که نه تنها شامل پدیده‌هایی با مشخصات درخت، بلکه گلها، خزه‌ها، علف‌ها و تمامی نباتات را در بر می‌گیرد. پس گیاه مفهومی گسترده تر از درخت است. همچنین واژه زنده مفهومی گسترده تر از گیاه است، چرا که نه تنها تمامی گیاهان را در بر می‌گیرد، بلکه حشرات، حیوانات و انسان هم در تابلویی قرار می‌گیرند که بالای آن نوشته شده مفهوم زنده. در نمونه ماه نیز همین روند حاکم است.
واژه سیارات مفهومی گسترده تر از مفهوم ماه است، چرا که نه تنها ماه زیر مجموعه آن است، بلکه تمامی سیارات دیگر مانند زمین را هم شامل می گردد. اکنون آیا مفهومی وجود دارد که وجه مشترکی چنان پهناور و عمومیتی چنان گسترده داشته باشد که تمامی پدیده‌های دنیای مادی را در بر بگیرد؟ مفهومی که همه چیز را در بر بگیرد، از یک دانه ماسه کنار ساحل دریای خروشان تا سیاه چاله‌ای هزاران برابر بزرگتر از زمین، تا برگی خود سپرده بر باد، تا یک کشتی غول پیکر گرفتار در چنگ طوفانی سهمگین. از انسان تا غبار میان ستارگان منفجر شده، از شاپرکی رقصان میان گلها تا ابرنواختری که میلیاردها سال نوری از زمین ما فاصله دارد. آری، یک مفهوم وجود دارد: ماده. از این رو دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک ماده را به خاطر این گستردگی که به اندازه تمامی دنیای مادی است مقوله‌ای فلسفی می‌داند. ماده مقوله‌ای است فلسفی برای تعیین واقعیت عینی خارجی که اندام حسی انسان از وجودش خبر می‌دهد. مقوله‌ای که حواس ما آن را چاپ کرده، عکاسی می‌کند و می‌سازد. مقوله‌ای فلسفی که مستقل از ما وجود دارد. ماده آن چیزی است که بر روی ارگان‌های حواس ما عمل کرده، احساس را در ما به وجود می‌آورد. و نخستین پایه دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک میگوید تمامی وجود چیزی نیست جز این ماده در حال حرکت. پس این فرمول اول، وجود مساوی است با ماده و تعریف ماده. البته در همینجا یک به اصطلاح پاشنه آشیل، یک محل تردید و ابهام و خلاصه یک منفذ پرناشدنی وجود داره اگر بخوام سوال بکنیم. اگرچه گفتم قصد ورود مفصل درش رو ندارم، و اون اینه که پس بنابراین در جهان اگر چیزی توسط حواس ما منعکس نشه، عکس برداری نشه و فوتوگرافی نشه، وجود نخواهد داشت. پس وقتی شما تعریف می‌کنید ماده به مثابه یک مقوله فلسفی هر واقعیت عینی است که به وسیله حواس ما عکس برداری بشه، پس هر واقعیت رو شما واقعیتی رو به عنوان واقعیت به رسمیت میشناسین که به وسیله حواس ما عکس برداری میشه. یعنی از اول بالاخره یک جاش محدود شد به حواس ما. حالا کاری فعلا نداریم این بحث. کاملا توجه داریم را بود که نحوه بحث ما ورود روی این جدل‌های این شیرینی فلسفی نیست. جریان و تکامل رو بررسی کردیم، بالا میریم روی تبیینش. اهم از این که کسی این ایرادی رو که من گرفتم قبول داشته باشه یا نداشته باشه، در نتیجه بحث تفاوتی نمی‌کنه. ببینیم چطور تبیین میکنند، درست بود میپذیریم و الا نقد میکنیم و رد میکنیم. خب اون از فرمول اول که وجود مساوی است با ماده. دوم، حرکت صفت اساسیه و شکل وجودی ماده است و بر تمام روندهای مادی در اجتماع، در طبیعت و در هر کجا دلالت میکنه. یعنی شکل وجودی ماده حرکته. ماده بدون حرکت متصور نیست. پس وقتی که وجود مساوی ماده باشه، حرکت هم شکل وجودی ماده باشه، پس حرکت امری است مطلق. همونطور که گفتم سکون و ثبات موضعی و موقتی است.
و حرکت هم در اشکال مختلف تظاهر میکنه. حرکت مکانیکی، حرکت فیزیکی، حرکت شیمیایی، حرکت زیست شناسانه، رشد بدن، حرکت بیولوژیک و حرکات اجتماعی، همین انقلابات و تحولات و امثالها. عامل حرکت هم چی هست؟ تضاد. یعنی ماده به صورت درونجوش، یعنی اتودینامیک، بر طبق قوانین دیالکتیک در حال تغییر. در داخلش وحدت ضدین، دو جنبه متضاد برقراره و همین تضاد هست که باعث حرکت میشه. تضاد درونی پدیده ها چگونه آنها را به حرکت وامی دارد؟ حرکت نامی سرشته شده با ماده. ماده مقوله‌ای که حتی با یک دم سکون و ایستایی آشنایی ندارد. به جای جای هستی که بنگریم، از 13 میلیارد و 700 میلیون سال پیش که مهبانگ آغازگر این جهان مادی شد تا امروز تمامی این جهان مادی در اشکال مختلف در حال حرکت است. حرکتی که از جنگ میان وجود متضاد پدیده ها نیرو میگیرد. یک نمونه: حرکت و پیشرفت اندیشه انسان. برای نمونه رشد فکری و اندیشه انسان نه پدیده‌ای یک بار خلق شده، بلکه گوهری است که از میان کشاکش‌ها، نبردها، هیمه‌های بزرگ آتشی که اندیشمندی میان آن می‌سوزد، صلیب‌هایی که بر فراز آن نوگرایی تکفیر شده آویخته است، سیاه چال‌هایی به درازای ابدیت که در سیاهی آن پیامبری در زنجیر امید به رساندن پیام رهایی بخش دارد. آری، اندیشه و فکر امروز انسان که شتابان در حال حرکت برای پی بردن به حقایق هستی است، حرکتش این گونه از نبرد بین آزادی اندیشه با تحمیل عقیده نیرو میگیرد. در طول تاریخ بشر هیچگاه منطق و تعصب، آزادی و خشکمغزی با هم سازش نداشتند. بشر باید همواره آزادانه در راه تحول و ترقی، دانش و منطق و دینامیسم تاریخ گام بردارد. جز با آزادی اندیشه نمیتوان به رازهای هستی و آفرینش و گشودن درهای بسته دست یافت. اگر آزادی نبود هرگز رنسانس پدید نمی آمد. گلهای دانش و تحول نمی شکفت. وجی‌ترین رویدادهای تاریخ بشری را تاریک اندیشان متعصب به وجود آوردند. آنها که با دژخویی و ددمنشی خواستند دهانها را بدوزند، قلمها را بشکنند و عقاید خود را به مردم تحمیل کنند. یکی از نمودهای سیاه تاریخی حوادث خونین سنت پرستان کهن و لجوج کلیساست. اصحاب خرافه پرست و دوگماتیست های کلیسا تمام امور هستی و طبیعت، نمودها، پدیده‌ها و رویدادهایی مانند سیل، طوفان، زلزله، خسوف و کسوف را کار ابلیس می‌شمردند و هر کس می‌خواست از راه دانش و پژوهش نظری جز این بدهد به بدبینی و دشمنی با خدا متهم می‌شد. بقراط پدر دانش پزشکی را به خاطر تفکر علمی کافر و بیدین خواندند. روسلین نخستین دانشمند اسکولاستیک را محکوم به الحاد کرده آواره کوه و بیابان نمودند. هوس سنت شکن را به کام آتش افکندند. وایکلیف را شکنجه داده استخوانش را سوزاندند. گالیله و کوپرنیک را به خاطر اعلام نظریه علمی درباره زمین مورد بازخواست قرار دادند. دکارت فیلسوف بزرگ را آواره کردند. جیوردانو برونو را که قانون منظومه‌های ثابت را کشف کرد متهم به کفر کردند. دادگاه‌های انگیزیسیون و تفتیش عقاید متفکران و نوخواهان را در هر لباسی که بودند
به دست داس نیستی می سپردند. آری جز این شیوه دیگری برای بستن راه پیشرفت آزادی، دانش و نوخواهی نبود. اما همین جنگ و کشمکش برای بستن راه پیشرفت اندیشه بشر خود عامل حرکت، تکامل و پیشرفت فکر بشر گشت. از این رو حرکت ناشی از جنگ ازداد درونی پدیده ها پایه دوم دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک را شکل می‌دهد. خب چون قرار شد خلاصه بگیم، این فرمول دوم رو هم در همینجا بهش کفایت میکنه. سوم، مکان و زمان هم از خصائص جدایی ناپذیر ماده هستند. توضیحاً بگم که این سه فرمول در حقیقت همش یک چیزه ها. ما قدری باز میکنیم و فرموله میکنیم برای تسهیل فهم. بلا اولش گفتیم بقیه توش هست. چون که وجود مساوی ماده است، پس هر شیء برای بودن بایستی در زمان و مکان باشه. یعنی اگر چیزی بخواد باشه، واقعیت داشته باشه، بایستی توی یک زمانی و توی یک مکانی باشه. خارج از اون امکان نداره، متصور نیست. زمان چیه؟ توالی پدیده هاست، توالی حالت هاست. مکان چیه؟ به اصطلاح بیانگر توزیع همزمان اشیاء موجود هست. وقتی اینا پخش میشن، اصلا بذارین به بیان اینشتین بگم، زمان خصیصه استمراری ماده و مکان خصیصه انتشاری اون هست. خب این مبانی ماتریالیسم دیالکتیک بود که فکر میکنم بیش و کم همه باهاش آشنا هستیم. حالا با این مقدماتی که چیدیم از اینکه دیالکتیک چی هست و تاریخچه‌ش و نحوه شکل گرفتن ماتریالیسم دیالکتیک و بعد مبانیش، اجازه بدیم که وارد تبیین ماتریال دیالکتیکی جریان تکامل بشیم.